वालेकुम दोस्ता यानी दुख्तर चंद साल है 4 साल दुख्तर युसरा नाम दरा एगो दुमा बैलम शे की तवाल दुमाम नम शे az vatanam da diga ilk asta goşayşi mushkil dara bas ina burada Karachi burada ira अस्पताला निशोदा da डॉक्टरार निशोदा da داونج که است ایگو 35 लाख रुपया जी खास्ता گفته ایگو आला da goş azim izni اینال شما خودن شما فهمین که ایگو زوزات کی کاره بونگا بس خاطر چیز است خاطر ازی کی او کاره و کار کی بود آواز نمیشنه و آواز کی یا نشنید گپ گفتار یاد نمیگیره اینال یعنی دختر که است گپ نمیزنه و بله اعصاب شم قدر فشارم ده دیگه زوستور کی میگن اونا بازی اونا چیز منا دیگه انتر جنجالا منا نه دیده چرا که دیگه بس چا بازی منا توپ نه دیگه اب زدم نمیتونه بس اوقات تلخ مشه ما ویدیو ازی رازی خاطر جور کدوم الان که نوبت ازی نبود ما یک بلوک مریضه ما مشکل دارم تنایم مریض قدره بودجه کټمانه دارم که هر کس باید جیب خبر کده بیدم که بوره تداوی کنه باز ایریک مگه که وقتی کما اگر زود اپریشن نکنی یا اعلی د گوش ازی نندازی یک است چیز نمیشه علاج چیز بعد وقت تیر میشه از خاطر دیگه ما ویدیو ام زیر جور کدوم پروردگار عالم همین تمام شما را اولادای شما را هزار مشکل محفوظ نگاه کنه خداوند عالم شما را در روزیشون برکت بده دیگه یعنی شماره نمبر تلفن خود ما میدم بازار چقدر که از واسه شما است امی زوزاد نوربند را صدقه سری اولادای خو کمک کن نگار کدام شم کی اگر قد خود از یا قبضت نی بودین باز ما نمبر میدم شما را و خویی که است خود ما خبرم که چرا نمبر زیار نمیدم ازی پیش که دادم مریضا را مردم قدر پریشان کرده دیگه از تمام شما خواهشم که به خاطر رضای پروردگار امی زوزاد را کمک کن که گوش امزی علاج شنه انشالله و این مثل دیگه انسان آوری قابل ازیش نه که مکتب بورا یک زندگی بسیار نرمال ادامه داده بیتنا سلامت باشین بخیر